سلام، من ناصرم. خیلی خوش اومدی به خانواده لذت خیاطی. این بار میخوام در مورد رسم الگوی آستین برای دور سینه های بزرگ صحبت بکنم. ناصر مقدمجو. الوعده وفا. گفته بودم اگر کامنت بذاری سوال بپرسی جواب سوالتو بهت میدم. سوال این بود: استاد چطوری ما آستین رسم کنیم برای افرادی که دور سینه بزرگ مثل 135 دارن؟ حتما همینجا استوب کن، ادامه رو نبین. برو کامنت بذار ببینم متوجه شدی یا نه که مشکل این سوال چیه. تا وقتی که ما ایراد سوال رو پیدا نکنیم قطعا به جواب هم نمیرسیم. برو و برگرد. امیدوارم که کامنت گذاشته باشی. یک نکته خیلی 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 مهم که من در کلاس 6 به هنرجوهام آموزش میدم و بابتش تمرین دادم به هنرجوها که سوال درست شما رو به جواب درست میرسونه. یکی از مشکلاتی که معمولا همکارا باش مواجهن اینه که به هر مشکلی که میخورن میان تو فضای مجازی دنبال جوابش میگردن، خودشون نمیتونن جواب رو پیدا کنن. البته این دو دلیل داره: یک، آموزش ناقصی که بهشون داده شده، دو، تنبلی، یعنی نمیخوان خودشون هم یه مقدار تلاش بکنن، کنکاش بکنن. تا وقتی که من سوالم رو درست نپرسم جواب درست هم پیدا نمی کنم. هر چیزی که تا به امروز کشف شده، اختراع شده یا به روز رسانی شده بر اثر نیاز انسان ها بوده، بر اثر ایجاد یک سوال درست بوده. مثل قانون جاذبه. آقا این سیب چرا افتاد پایین؟ چرا نرفت بالا؟ یه سوال ساده دنیا رو متحول کرد. مشابه این در کارهای فنی خیلی زیاده. البته خب وقتی پروفسور ایکس از کشور همسایه بلند میشه میاد ایران، 3 تا همایش 300 نفره میذاره، 5 سال پیش نفری 1,200,000 تومان شهریه میگیره و در همایشش این رو توضیح میده که دور سینه تقسیم بر 3 منهای 2 میشود دور بازو. وقتی همچین فرمولی رو میاره تو کار دیگه واو ایلاس. حالا کاری ندارم که کی ایشونو رفته بعدش آورده، کی براش همایش برگزار کرده، اصلا با اینا کاری ندارم. من با اون 800-900 نفری که رفتن اونجا سوال دارم: تو چرا رفتی؟ بذار یه سوالی توضیحی بهت بدم. وقتی میگی که ببین ایراد سوال اینجا بود: برای دور سینه 135 ما چطوری دور بازو رو رسم کنیم یا آستین رسم کنیم؟ عزیز من، عضله یک سلول زنده است، دقت کن، که هرچی بیشتر کار کنه زودتر گرسنه میشه و اگه ما غذای مقوی بهش برسونیم رشد میکنه. ولی فقط همون عضله براش این اتفاق میفته. مثلا اگه من برم باشگاه جلو بازو بزنم سینم رشد میکنه. جلو بازو بود آقا، این پرستینه بود. نه، اگه من پرستینه بزنم بازوم رشد میکنه. یا اگر من مثلا تمرین شکم داشته باشم سرشونم رشد میکنه؟ نه. دقت کن، بازو دقیقاً این ناحیه است که البته در تکنیک بازوی بزرگ که بیش از 99% اشتباه دارن تکنیکش رو اجرا میکنن، من توضیح میدم که بازو 2 قسمت داره: جلو بازو و پشت بازو. بعد اون موقع متوجه میشی ای دل غافل، من رو خط مرکزی آستین نباید تکنیک بازوی بزرگ رو اجرا میکردم. وقتی من ورزشکار میرم باشگاه، تمرینات جلو بازوی من
با پشت بازوی من متفاوته. هر کدومو بخوام به رشد برسونم روی اون تمرکز میکنم. چه برسه به سینه، دقت کن، سینه این ناحیه است. ما یه عکس رو تیکه پاره کردیم دوباره آوردیم اینجا به هم چسبوندیم که بتونیم اینو توضیح بدیم. سینه دوباره میاد تا اینجا که میشه بالا سینه، سینه بزرگ، زیر سینه. باز هر کدوم اینا رو اگه ما بخوایم تفکیک بکنیم چند تا عضله ریز، یعنی ریز عضله داخل هر کدوم هست. ولی ما خب قرار نیست که آموزش بدنسازی و عضله سازی بدیم، ولی به صورت کلی میخوام بهتون بگم اگر کسی دور سینه‌اش 135 ارتباطی به بازوش نداره، ممکنه بازوش کوچیک باشه، ممکنه بازوش بزرگ باشه. پس ذات این سوال اشتباهش اینجا بود. خب طبیعیه این هنرجو به جوابم هیچ وقت نخواهد رسید مگر اینکه آموزش‌های خودش رو به روز رسانی بکنه. من همه اینا رو تو کلاس 6 توضیح دادم. ذات این سوال اشتباه بود که دور بازو رو داره بر اساس دور سینه محاسبه میکنه. خب تا وقتی که من سوال رو درست نشنوم جوابی هم نمیتونم بدم. خود شما هم تا وقتی که سوال درست طرح نکنی به جواب نمیرسی که اگه این کارو بکنی اصلا نیازی به من مقدم جو نداری. خودت راحت جواب رو پیدا میکنی. وقتی میگم ما سه بعدی کار میکنیم، از قانون تناسب و نسبیت استفاده میکنیم، یعنی اینکه تمام این موارد رو من در نظر میگیرم توی الگوسازیام. اگر متدی رو میشناسی که در این سطح داره کار میکنه حتما اسمشو برای من بنویس. خیلی جالبه برام چون میدونم نداریم همچین چیز. راستی اگه یادت رفته چنل رو ساب کنی حتما همین الان برو انجامش بده. این زنگوله رو هم فراموش نکن.